در شهر کیف هستم، پایتخت کشور اوکراین. مشخصاً برای رفتن به چرنوبیل به کشور اوکراین اومدم. قبلا چندین بار به این کشور سفر کردم و چندین برنامه هم در مورد این کشور درست کردم که از طریق شبکه من و تو پخش شده. میرم به سمت چرنوبیل در 120 کیلومتری شمال شهر کیف، جایی که یکی از بزرگترین فاجعه های هسته‌ای تاریخ تا به امروز رخ داده. این چند روز منتظر گرفتن مجوزهای لازم هستم تا اینکه برم به سمت چرنوبیل. بعد نیست یک توضیح خیلی کوتاه هم در مورد این کشور بدم که شاید هم خالی از لطف نباشه. کشور اوکراین حدود 41 میلیون نفر جمعیت داره. پایتخت اون کیف حدود 3 میلیون نفر جمعیت داره و زبان رسمی این کشور اوکراینی هست که حدود 67.5% مردمان این کشور اوکراینی صحبت میکنن و 30% اون روسی و بقیه هم زبانهای مختلف دیگه، هرچند که در اکثر شهرها مخصوصا شهرهای مرکزی و شرقی بیشتر زبان روسی به گوش میخوره. الان در یکی از خیابون‌های اصلی، یا شاید هم بشه گفتش که اصلی ترین خیابون شهر کیف دارم راه میرم. خیابونی هست به نام خرشاتیک که یکی از نمونه‌های بارز معماری و شهرسازی سبک استالینیستی هست. خیابون‌های عریض و ساختمان‌های بزرگ. ساعت 6:30 صبح از شهر کیف حرکت کردم همراه با راهنمام و دارم میرم به سمت چرنوبیل در 120 کیلومتری شمال شهر کیف. دارم به جایی میرم که در 26 آپریل 1986 میلادی بزرگترین فاجعه هسته‌ای در اونجا رخ داده. رسیدیم به اولین ایست بازرسی و بهتر خیلی فیلم برداری نکرد. البته خب میگه یواشکی میشه گرفت، بالاخره اینجا قانون درست حسابی نداره و حالا میگیرم تا اونجایی که بشه ببینم چه جوریه. و پیاده شد بره یه سری کار کاغذبازی رو انجام بده که پاسپورت رو نشون بده و مجوز و این داستانا و بعدم وارد منطقه چرنوبیل بشه. از ماشین اومدم پایین و کمی در همون حوالی قدم زدم تا اولنا راهنمام برگرده. بعد از چند دقیقه اولنا برگشت. میبایست چیزی رو که برای اندازه‌گیری رادیواکتیو بود به گردنم مینداختن که بعداً موقع خروج اون رو بتونن اندازه‌گیری کنن که آیا مقدار رادیواکتیوی که دریافت کردم در حد مجاز است یا که خطرناک. یک سرباز هم اومد تا دوربین‌ها و پهپاد رو کنترل کنه. پس از انفجار نیروگاه اتمی چرنوبیل منطقه‌ای رو به وسعت 2600 کیلومتر مربع تخلیه می‌کنند. این یعنی مساحتی برابر با نصف استان البرز یا برابر با کشور لوکزامبورگ. در این منطقه حدود 100 روستا، 2 شهر، 12 پل، 260 کیلومتر رودخونه و 1038 چاه و مخازن آب قرار داشتند. بازرسی اول رد کردیم به سلامتی و وارد این منطقه شدیم و داریم میریم به سمت محل اصلی. و موضوعی که هست اینه که توی این منطقه کلی روستا بوده که مسکونی بوده و اینجا زندگی میکردن، ولی بعد از این حادثه خیلی از این روستاها، یعنی تمامشون تخلیه شدن و روستاهای متروکه‌ای الان هستن. در بین راه قرار وایسیم توی یکی از این روستاها و از نزدیک نگاه بکنیم.
در بین راه نگر داشتیم، اومدیم به یکی از این روستاهایی که خالی از سکنه هستش و از اون موقع باقی مونده. وقتی انفجار رخ میده 1 هفته تا 10 روز طول میکشه تا اینکه این روستاها رو خالی بکنن و اهالی روستا میبایست که هر چیزی که میتونستن با خودشون هم بکنن، مانند پول و جواهر و یا چیزهایی که قابل هم بوده، بر میداشتن و سریع این محل رو ترک میکردن. حدود 100 روستا در این حوالی خالی کردن و خالی از سکنه شده. And if you read the names on the plates, you will understand that there are a lot of people with the same surname. Why? Because people were born here, they got married here, and they died here. So many generations were living in the same place. They went through the First War, the Second World War. They had a big hunger, famine here. And they never left the area. But only when the Chernobyl accident happened, people had to leave it all and leave all their lives behind. So for them it was very stressful to leave this place. از اینجا جایی که این علامت هست و روش نوشته چرنوبیل و علامت داست و چکش هم هست، شهر چرنوبیل شروع میشه یا شروع میشد. البته شهر به خاطر اینکه حدود 13,000 نفر جمعیت داشته و علت اینکه نیروگاه هسته‌ای هم اسمش رو گذاشتن چرنوبیل به خاطر این بوده که در کنار این شهر ساختن، کمی جلوتر هستش، در کنار این شهر نیروگاه هسته‌ای رو ساختن و اسمش رو گذاشتن چرنوبیل و از اینجا شهر چرنوبیل شروع میشه یا شروع میشده. شهر کوچک چرنوبیل که قدمت اون به قرن 12 میلادی برمیگرده، از قرن 16 میلادی شهری یهودی نشین بوده تا جنگ جهانی دوم که اکثر اونها در هولوکاست کشته میشن. در منطقه چرنوبیل محل بسیار مهمی قرار داره که تا قبل از فروپاشی اتحاد جماهیر شوروی به دلیل سری بودن اون افراد بسیار کمی در مورد اون محل اطلاع داشتن. رادار دوگا که بخشی از شبکه رادار دفاعی شوروی بوده. اینجا یکی از مراکز رادار مهم اتحاد جماهیر شوروی بوده. اون دکل‌های فلزی که پشت سر من می‌بینین و در حقیقت این رادارها برای این بوده که اگر موشکی به حریم هوایی اتحاد جماهیر شوروی اومد اونها رو رصد بکنه و اطلاع رسانی بکنه به مسکو و اونها هم بالاخره واکنش نشون بدن و همچنین سینیال میفرستاده و اینطور که میگن توی رادیوهای کشورهای غربی قابل شنیدن بوده که یک جنگ روانی بوده و علاوه بر اون هم یه سری سینیالا میفرستادن و اطلاعات جمع میکردن و برمیگشته. اون زمان اینجا منطقه کاملا بسته‌ای بوده و تمام کسایی که اینجا کار میکردن همراه با خانوادهشون در اینجا زندگی میکردن. در اینجا مدرسه وجود داشته، سالن ورزش، کانتین و تمام چیزهایی که لازم بوده برای یک شهر در اینجا بوده و ارتباط این افراد تقریبا با خارج اینجا قطع بوده. این محل در هیچ نقشه‌ای وجود نداشته و کسانی که در اونجا کار می‌کردن همراه با خانواده‌شون در شهرکی که دارای تمام امکانات بوده به طور سری و مخفی زندگی می‌کردن. در سال 1972 میلادی محلی در 15 کیلومتری چرنوبیل به عنوان اولین نیروگاه هسته‌ای در جمهوری شوروی سوسیالیستی اوکراین انتخاب و 5 سال بعد در سال 1977 افتتاح میشه. داریم نزدیک میشیم به راکتور شماره 4، اون سازه‌ای که اونجا هست. در حقیقت راکتور شماره 4 رو پوشوندن که از تشعشعات رادیواکتیو جلوگیری کنه. این طرف راکتور شماره 5 هستش یا بوده که
ساخت اون ناتموم باقی مونده و جری ثقیل ها هم میشه در اطراف اون دید که همینطور ولش کردن. Like the numbers, you see 0.25, 26. Now the numbers will start flashing. It will process new information that we have radiation, finally, as promised. Yeah, now it's flashing and 0.9. Now we have radiation. It's 2 times higher than sanitary level, the normal. Do you feel it in the air? No, like people can't feel radiation. Even if there is a lot of radiation, we don't have any sensors. We can see it, can feel it, can't at all. Only Geiger counters can show us that there is some level of radiation. So 0.7, 0.8, yes, so that's all 4 reactors. That is the turbine hall. هرچند که نیروگاه هسته‌ای دهه هاست که فعالیتش متوقف شده، ولی کماکان عده‌ای در این محل برای نگهداری این تأسیسات مشغول به کار هستند. وارد محوطه نیروگاه هسته‌ای شدیم و رفتیم به سمت راکتور شماره 4. این سازه فلزی و این سوله بر روی راکتور شماره 4 ساخته شده. راکتوری که در 26 آپریل 1986 در ساعت 1:23 بامداد منفجر میشه و چنین فاجعه‌ای رو به بار میاره. در طی زمان اومدن اینو مهارش کردن و بر روش سازه‌های مختلفی رو ساختن تا از تشعشعات رادیواکتیوی جلوگیری میکنه. در اینجا مقدار رادیواکتیو 0.72 نشون میده، هرچند که در اطراف این حدود 200-300 متر هم همین رقم رو نشون میده و این رقم به طور مثال در توی شهر و خارج از اینجا و به فاصله خیلی زیاد معمولاً 0.1 0.12-13 هستش. این همون راکتوریه که چنین فاجعه‌ای رو به بار آورده. در سال 1970 میلادی، یعنی 2 سال قبل از اینکه نیروگاه هسته‌ای چرنوبیل رو شروع به ساختن کنن، شروع به ساخت شهری کردن در 3 کیلومتری نیروگاه چرنوبیل برای اسکان کارکنان نیروگاه. شهری به نام پریپیات. ساخت نیروگاه و شهر پریپیات به طور موازی انجام می شده. در سال 1977 نیروگاه افتتاح میشه و شهر پریپیات هم تکمیل شده بوده، هرچند که تا زمان انفجار پریپیات حدود 50,000 نفر جمعیت داشته، ولی این شهر کماکان در حال بسط و گسترش بوده. رفتیم به سمت شهر پریپیات. منتظر هستیم تا اینکه راهنما کارهای کاغذبازی رو دوباره انجام بده در این ایست بازرسی تا اینکه بتونیم وارد این شهر بشیم. از بازرسی شهر رد شدیم و وارد شهر پریپیات شدیم. شهری رویایی با تمام امکانات در اون زمان و شهری متروکه در حال حاضر. از ماشین پیاده شدیم و در محوطه قدم زدیم. سگی هم که متعلق به اون محل بود دنبالمون می اومد. بودن در فصل سرما و یخزدگی زمین‌ها باعث به وجود اومدن یک حس خاصی شده بود و تا حدودی میشد این محل رو بهتر درک کرد. رفتن به داخل بناهای متروکه ممنوع، نه فقط برای اینکه شاید تشعشعات رادیواکتیوی در اونجا باشه، بلکه به خاطر خطر ریزش بناها. ساختمان‌های مختلفی رو هم میشد دید که در طی گذشت زمان ریزش کرده بودند و خراب شده بودند. اولنا کتاب عکسی رو که متعلق به اون زمان بود رو همراهش داشت و عکس‌ها رو دقیقاً از همون مکانی که عکاسی شده بودند رو بهم نشون میداد. اینجا سوپرمارکت شهر بوده، جایی که هنوز میشه یک سری قفسه و گاری‌های خرید رو دید و یه چیز جالب این هستش که این سوپرمارکت متفاوت بوده با بقیه سوپرمارکت‌ها در زمان اتحاد جماهیر شوروی، به خاطر اینکه اجناسی که در اینجا بوده در بقیه سوپرمارکت‌ها نبوده، به خاطر اینکه اون موقع سوپرمارکت‌های زمان اتحاد جماهیر شوروی تنوع غذاییش بسیار کم بوده و تقریبا چیزی نداشتن، ولی اینجا خیلی متنوع بوده و غذاهای زیادی داشتن، به خاطر اینکه کسانی که در اینجا زندگی می‌کردن در حقیقت در
در رفاه بودند و خیلی بهشون رسیدگی می شده. در روبروی این سوپرمارکت اون طرف هتلی هست که برای مهمانان خارجی بوده و همچنین برای نشون دادن ابهت و همچنین نشون بدن که اینجا کسانی که در اینجا کار میکنن و زندگی میکنن در رفاه و آسایش هستن و چه امکاناتی دارن. با هم دیگه دور میزنیم توی این محوطه‌ای که مانند شهر ارواح هستش. در ساعت 1:23 و 40 ثانیه بامداد روز شنبه 26 آپریل انفجار در راکتور شماره 4 رخ میده. انفجار صدای زیادی تولید نمیکنه و به همین دلیل فقط عده‌ای از ساکنان شهر پریپیات متوجه میشن. فاجعه در ابتدا خیلی جدی گرفته نمیشه و اطلاع رسانی نمیکنن، ولی وقتی به ابعاد فاجعه و پخش رادیواکتیو پی میبرن، یک روز بعد در 27 آپریل شهر رو به سرعت تخلیه میکنن. حدود 1200 اتوبوس به اینجا اومده بوده، عده‌ای با اتوبوس رفته بودن و عده‌ای هم با ماشین و قطار. این محله اینجا، این محوطه شهر بازی بچه ها بوده که خیلی از وسایل بازی هم اینجا هست. چرخ و فلکی که پشت سر من هست قرار بوده 4 روز بعدش افتتاح بشه، ولی هیچ وقت بچه‌ای بر روی این چرخ و فلک ننشست.